ابرا میسوختن تمام شب، پرنده ها یه شعله ور دارن از اون بالا میفتن. اگه به سوخت دادن بود من و تو حتی دیگه نیست باکمون. زیر همین آسمون وقتی هرکی به سوی میگریخت، تو اونی که منتظرم ایستاده بود. منتظرم ایستاده شب کور دوبارم این ور بوم، بزا زمین چمدون کنارم یه همه دور، خونه منطقه ممنوع، خود منظر مفهوم، کل دفتر من سوخت، همه ناقل خبر من سوخت. اینا پاچیدمون تو بغلم باقی بمون، میتابی تو عمق شب تار، اونچه تو بخت غم باغ برد نرونه من تن داغ، گوش زبون من جر و لال، روح سبک تن پر کار، روی منو لب یار، دو حد شین قبل نا باریج بین جمنا، خالیش غیر کمرا نبازی چه سیر خبرا، چه تقلا ایلا تقلا جدلا زیر جدلا، متبرای که اتلان آشیون کلا قارو در کلان، همه امیدن تو هوام دم تو میدنید، پی بهانه برای رویدنی، فدای لب بوسیدنیت، نوای قلب تو سینمی، تو قامتی که بسیر سرمو به دامنت بپسیر، نجابت که اصیل، لطافت یه نسیمی که میپسید جاری ریت، بیان پیاله بادی شین ببین زمین زاویه دید میشه از الان تا ابد قافیه چیت، تو این پیچ تند گیج کن کسی که میدونه که چی میشه، حکمی بارید خون تاریخمون، تو بغل من باقی بمون. دیگه پولا ریختن امید وای عذابو میکنه طولانی تر، سکان لب افتاده توی طوفان سخت، میذارم واسه خونای زخم محو تماشای موهای لختت، تو این حصار تنگ به بار سنگ حتوری بشه کنارتم، یکیه هنو دیوار تکیه لای سنگ و دلیه، اما نمیده بیگانه ملیت، صدا عربده از دور نوک اسلحه دستور، رای تبرئه محکوم جاری علب تزیون، چراغا رو شکوندن و خاموشی زدن بدون واکنش نظر، شدیم فقط تابوت کش خبر، اینا میخوان نابود بشه بشر، تو دیگه برون آغوشتو نبند، منو با بوسات بخوا تو دلم محفوظ جایگات، بی تو کابوس راه خواب رونو که نازک شاخه ها، تو هجوم آفت سر و بدتر گلوله داغن، داده تکیه به ستون لاغر تا بستن دکون آخر، جواب گندید طولو به داور، روان درگیر دروغ باور، من که با این شپق شاغم خیره به افق باغم، نه که عقب کشیدم ولی نقشه رو عقب کشیدن، بذار اون بغلت بشینم تا اینجا خون اومدم رسیدم، میون وضعیتی که از یتیم تا ننه بابا دارم از یتیم باقی راه تو عزیمتیم، قافیه ها جدی نزینتی، وارث این خونه داره جلو آینه میخونه، حادثه که خبری نداره خبره که حادثه میکنه، شرخی که این چرخه رو میشناسه دیگه داره آهسته میرونه، حالا یه ناکسه بی بوته داره واسه جایزه میدوه، لب هرس همو غمش در فصل، مملکت خود مرکز، دلم خونه چشمم پنجره است، جنگ منفعت و معرفت، گفته گود خورد به کوه جای چک و شفرمون، حالا اونا با پدکشون دارن میان طرف جفتمون، دارمون یعنی آخرین ریسمانمون، اگه به سوخت دادن بود من تو حتی دیگه نیست باکمون، تو منتظرم ایستاده بود.